عشق لیلا و کنان به جایی میرسه که یه تصمیم میتونه هم نجاتشون بده هم پایانشون رو رقم بزنه. درود، دیبا نوروز نجات هستم. به آخرین قسمت از سریال نیمه تاریک من خوش اومدین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. کنان خودش رو از ماشین میکشه بیرون و چند نفرم متوجهش میشن و میخوان نجاتش بدن و با آمبولانس زنگ میزنن. با شخصیت دوان از خواب بیدار میشه و از جاش بلند میشه. ادریس هم همه قضیه رو تعریف کرده و لیلا متوجه میشه که مشرف خانم مادر کنان هستش. ادریس میگه من مسبب همه این چیزا هستم. عموی کنان از من خواستش که بدزدمش. الان نمیخوام کنان آسیب ببینه چون که وقتی که اون میخواد صادق رو بکشه اونا هم براش نقشه دارن. مشرف خانم که همه واقعیت ها رو شنیده ناراحت و داد و بیداد میکنه و میگه وقتی شنیدین که کنان پسر منه چرا هیچی نگفتین؟ نوین میاد و میگه تقصیر منه، به خاطر من چیزی نگفتن. ما شب و روزمون رو برای این بچه گذاشتیم. موضوع کنان اونجوری نیستش که شما فکر میکنین. مشرف شروع میکنه به داد و بیداد کردن و حالش یه ذره بد میشه. توران بهش میگه الان قضیه این نیست. جون کنعان در خطره. صادق دنبالشه و میخواد بکشتش. کنعان هم میخواد صادق رو بکشه. کسی که سالها پیش پسر شما رو گرفته صادقه. ما کنعان رو توی یتیم خونه پیدا کردیم و اونجا به فرزندخوندگی گرفتیمش. وقتی پلیسا میرسن سر صحنه تصادف میبینن که کنعان نیستش. ادریس تمام اظهاریاتش رو داده و میبرنش آگاهی. دادستان ارشد به لیلا میگه از اولش هم تو حق داشتی. ما تو رو خیلی دست کم گرفتیم. لیلا میگه الان مشخص شده که دادستان توران هم شریک جرمه. همون موقع کمیسر رفیق به لیلا زنگ میزنه و میگه کنان تصادف کرده و ماشینش اینجاست ولی خودش نیست. لیلا از دادستان ارشد میخواد که اجازه بدن برن خونه دادستان توران رو بگردن و کنان رو پیدا کنن. دوان با حال بد میاد خونه توران و یاسمین هم به لیلا زنگ میزنه که ببینه از مراد خبری داره یا نه. صادق به مراد میگه این دوست تو رو اینجا رها کرده و نیومده. تا زمانی که بیاد همینجا باید ساکت باشی. خانواده لیلا هم از طریق اخبار متوجه میشن که کنان استرک چه جرایمی مرتکب شده. دوانو خوابوندن روی مبل و دارن سرش رو پانسمان میکنن. مشرف میگه این الان دوانه یا کنعان. نوین میگه وقتی که بیدار بشه متوجه میشیم. دوان میگه کنعان بی خیال جونش شد. از خودگذشتگی کرد و خودکشی کرد. اگر نمیرسیدم پسرتون توی اون ماشین مثل پاستیل شده بود. به مشرف هم میگه خبر دارم که تو مادر واقعیم هستی. شما هم اتفاقات بدی رو تجربه کردین. خیلی ناراحتتون کردن. خبر دارم. نوین و توران یکم تنهاشون میذارن که با هم صحبت کنن. مشرف به دوان میگه از اینجا فرار کن و برو. دادستان لیلا دنبال همه چیز هست. دوان میگه منم میخوام همین کارو بکنم ولی باید یه کارایی رو حل کنم. لیلا و تیمش اومدن سر کوچه خونه توران که حکم بازرسی بگیرن و وارد بشن. دوان آماده شده که بره سراغ صادق و به حرف هیچ کدومشون گوش نمیده و میگه من دیگه نه یوسف هستم نه کنعان. اینو متوجه نشدین؟ توران متوجه میشه که پلیسا بیرون خونه هستن و به مشرف میگه همین الان دوان رو از اینجا ببرین، از در پشتی برین. نوین هم وسایل پانسمان رو جمع میکنه و لیلا در خونشون رو میزنه و میگه باید برای تفتیش بیایم داخل. توران یکم با حرف زدن معطلشون میکنه تا کنعان و مشرف بتونن فرار کنن. تیم لیلا میان داخل و چیزی پیدا نمیکنن. ولی لیلا خون روی راپله ها رو میبینه و متوجه میشه که دوان اونجا بوده. به توران میگه ما باید شما رو بازداشت کنیم و برای یه بارم که شده نوین خانومم باید همراهتون بیاد. روند کار رو که میدونین. پلیسا سر کوچه هستن ولی مشرف و دوان رو نمیبینن که سوار ماشین شدن. مشرف میخواد مانع رفتن دوان بشه و دوان میگه منو توی همین جاده پیاده کنین. کاش که توی شرایط دیگه ای با هم آشنا میشدیم. توران وقتی که میرسه به دادسرا میگه من نمیدونم بر چه اساسی دارین این کار رو انجام میدین. که یه دفعه چشمش به ادریس میخوره. ادریس میگه انتخاب دیگه ای برام نذاشتی. به خاطر اینکه کنعان نمیره و یه شانس زنده موندن داشته باشه این کارو کردم. دادستان ارشد میگه بهتره که کشش ندیم توران. لیلا میاد توی اتاقش رو شروع میکنه به گریه کردن و یاسمین هم دلداریش میده.
دوان توی یه کوچه قفل یه ماشین رو باز میکنه و سوارش میشه و به صادق زنگ میزنه که دوباره ازش آدرس بگیره. یکم برای هم کری میخونن و آدرس رو ازش میگیره. توران رو آوردن پیش دادستان ارشد که ازش اطلاعات بگیرن. توران میگه دوان یه دفعه گذاشت و رفت، نمیدونم کجاست و چی کار میکنه. که همون موقع دوان بهش زنگ میزنه و میگه میدونم که لیلا پیشته و میشنوه. صادق مراد رو دزدیده، خودم میرم پیداش میکنم. پایان این داستان رو باید خودم بنویسم که مینویسم. چه خوشتون بیاد چه خوشتون نیاد. زندان رفتن هم به کار شما نمیاد. لیلا اصرار میکنه که آدرس تو به ما بده و من فقط خودم تنهایی میام پیشت. ولی دوان قبول نمیکنه و میگه نمیخواستم آخر ماجرا اینطوری بشه. بعد از اینکه گوشی رو قطع میکنه داره از کوچه رد میشه که از یکی از مغازه‌ها میبینه که توی تلویزیون دارن راجبش صحبت میکنن. پلیسا متوجهش میشن ولی از دستشون فرار میکنه. وقتی توران اظهاریه‌اش رو امضا میکنه لیلا با ناراحتی بهش میگه من نمیخواستم اینطوری بشه. توران میگه تو کارتو درست انجام دادی، این من بودم که اشتباه کردم. موقع رفتن لیلا بغلش میکنه و ازش عذرخواهی میکنه. توران هم کنعان و نوین رو به لیلا میسپره. وقتی نوین متوجه میشه که شوهرش رو میخوان ببرن زندان شروع میکنه به ناراحتی و میگه هم تو نیستی هم کنعان نیست، من نمیتونم اینطوری زندگی کنم، خواهش میکنم نرو. لیلا میاد نوین رو آروم میکنه و توران رو جلوی خبرنگارا سوار ماشین میکنن و میبرن. لیلا و نوین یکم با هم صحبت میکنن و لیلا به نوین میگه کاش که شما بهش کمک نمیکردین که فرار کنه. نوین میگه وقتی که مادر بشی اینا رو میفهمی. یاسمین وقتی میاد دادسرا متوجه میشه که مراد رو به خاطر کنعان گرفتن. لیلا میاد خونه مادرش و کمیسر رفیق بهش گزارش میده که کنعان از دست پلیسا فرار کرده. طاهر یکم تندروی میکنه که لیلا بهش میگه الان اصلا حوصله این حرفا رو ندارم. شاهینده میگه الان مادرش چی کار میکنه؟ به هر حال در مادر دیگه چطور میتونه تحمل کنه؟ لیلا یه دفعه عصبانی میشه و میگه این چه وضعشه دیگه؟ همش راجع به دل مادر و مادر بودن صحبت میکنی. مادر بودن این نیست. اینطوری بچه‌هاتون رو تربیت کنین و دوزار نیرزن. همش پشت پسراتون باشین که یه موقع اتفاقی براشون نیفته. بعدن که وارد زندگی میشن یه مرد بی ارزه بشن. اگه برادرم توی این حال و روزه تو مقصری. تو باعث اینطوری بودنش هستی. با پنهان کردن و لاپوشینی کردن. بی‌عرضگی از اون نیست، بی‌عرضگی از توئه. من اگر مادر بشم اینطوری بزرگ نمی‌کنم بچه‌مو. اگر زمین بخوره بلندش نمی‌کنم. میذارم که خودش یاد بگیره. این کارایی که شما میکنین دوست داشتن نیست. بعدم میره توی اتاقش و ناراحت میشینه و طاهر میره یکم باهاش صحبت میکنه و سعی میکنه که آرومش کنه. بعد از رفتن طاهر دوان بهش زنگ میزنه و لیلا میگه بگو کجا هستی، خودم تنهایی میام. دوان میگه دفعه آخری که اینطوری گفتی یه لشکر پلیس دنبالت بود. الان زنگ زدم به خاطر اینکه احساس کردم یه باری روی دوشمه. این کنعان تو رو خیلی دوست داره. مثل دیوونه‌ها عاشقته و منم مجبور شدم که احساساتش رو حس کنم. به خاطر کنعان کمکم کن. به مامورا بگو بکشن کنار و من میرم صادقو میکشم، بعدم میذارم میرم و شماها راحت میمونی. تو میتونی با کنعان باشی. لیلا میگه اینجور چیزا منو خوشحال نمیکنه. برقراری عدالت منو خوشحال میکنه. دوان میگه باشه. پس عدالت اجرا میشه، اونم به دست تو. تیم کمیسر رفیق جای مرادو پیدا کردن و از اون برم یاسمین به لیلا زنگ میزنه و پیگیر میشه. دوان به لوکیشنی که مراد هست میرسه و برق رو قطع میکنه و 2 نفر از آدمای صادق رو میکشه و بعدم برق رو وصل میکنه و به صادق زنگ میزنه میگه من دارم میام داخل. وقتی میره داخل یکی از آدمای صادق رو میکشه و به سمت اون یکی هم اسلحه میگیره و میگه اسلحه‌تو بنداز زمین و مرادو باز کن. سعی میکنه آدم صادق رو به حرف بیاره که جای صادق رو پیدا کنه. مراد مداخله میکنه و دوان بهش میگه ساکت شو، دارم به حرفش میارم. مراد یه موبایل میخواد که به یاسمین زنگ بزنه. بعدم به دوان میگه این مردو ول کن، این هیچی نمیدونه. فرار کن، برو، جونتو نجات بده. دوان میگه برای چی داری به من کمک میکنی؟ مراد میگه برای اینکه من چندین سال دوستتم. تو میخوای کنعان باش، دوان باش یا هر کسی دیگه ای باش. من همیشه دوستتم و بهت کمک میکنم و درکت میکنم. تو داداش منی.
دوان تحت تاثیر قرار میگیره و میگه ممکنه آخرین باری باشه که منو میبینی، یعنی کنعانو میبینی. مراد میگه فقط این که بدونم زندگی برام کافیه. دوان از اونجا میره و تیم پلیس میرسه و مراد و اون مردی که زخمی شده رو میبرن. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. صادق و وکیلش دارن صحبت میکنن که چه کاری میتونن انجام بدن. صادق با دوان تماس تصویری میگیره و دوان بهش میگه ته جهنمم که بری پیدات میکنم. هیچ جایی نمیتونی فرار کنی. صادق به وکیلش میگه این همه آدمای منو کشته. وکیلش میگه تو هم اینجا بمون، من یه راهی پیدا میکنم و از اینجا میارمت بیرون. مرادو میارن دادسرا و ازش گزارش میگیرن. یاسمینم توی دادسرا مرادو میبینه و از اینکه بلایی سرش نیومده خیلی خوشحال میشه. تورانو به زندان میبرن و اخبارش پخش میشه. دوان به مشرف زنگ میزنه و میگه من پشت خونت هستم. به کمک نیاز دارم. مشرفم با یکی از افرادش میره و میارتش داخل و سعی میکنه باهاش صحبت کنه که بتونه با قاچاقچی بفرستتش بره از اینجا. دوان به مشرف میگه تو به وکیل صادق زنگ بزن بتونیم آدرسش رو پیدا کنیم. وقتی مشرف به وکیل صادق زنگ میزنه که بتونه از زیر زبونش آدرس صادق رو بگیره، پلیسا میرسن و وکیل صادق رو دستگیر میکنن. مشرف میگه پسرم این یارو لوش میده، صادق به ته خط رسیده. من به اون آدم قاچاقچی زنگ میزنم و اعتراضم نمیخوام، تو از اینجا میری. اکیپ کمیسر رفیق جای صادق رو پیدا کردن و مشرفم به قاچاقچی زنگ میزنه که دوانو از کشور خارج کنه. لیلا و اکیپش میرن به لوکیشن صادق و منتظر میمونن که دوان و صادق بیان بیرون. شاهینده و طاهر مشاور املاک آوردن که خونه رو بفروشن و اونم میگه میتونیم نصف قیمت بفروشیم وگرنه 6 ماه تا 1 سال طول میکشه. همون موقع نورای میاد و به طاهر میگه یکم صحبت کنیم. میدونی که بابام آدم خوبی نبود. مامانم هم همش توی کارام دخالت میکرد. من اومدم اینجا و شما خانواده من شدین. من هنوز خیلی دوستت دارم. تو دلمو شکوندی، درسته منم دل تو شکوندم ولی بی حساب شدیم. بیا همه چیز رو از اول شروع کنیم. من یه سری زمین داشتم و فروختم و پول اونا رو میدم بهتون و نمیخواد خونه رو بفروشی. دوباره با همدیگه زندگی کنیم. طاهر نورایو بغل میکنه و میگه لعنت به تو بیاد. قاچاقچی میاد که دوانو با خودش ببره و مشرفم نوینو صدا کرده که دوان با هر دوتا مادرش ودا کنه. نوین به دوان میگه که تورانو دستگیر کردن و ازش خواهش میکنه که از اینجا بره و دوان میگه من دارم میرم ولی بر میگردم. حالا چه دوان باشم چه کنعان. پشت ماشین کنار سبدای میوه میخوان جاش بدن که تا لنچ برسه. هر دوتا مادرش رو بغل میکنه و ودا میکنن با هم. بعد از رفتن ماشین نوین و مشرف هم همدیگر رو بغل میکنن. صادق که متوجه میشه پلیسا سر کوچه هستن و دیگه به ته خط رسیده به دوان زنگ میزنه و میخواد تحریکش کنه. بهش میگه برات لوکیشن میفرستم بیا اینجا یا اینکه جرأتشو نداری بیای نمیدونم ولی اگر بیای با همدیگه تنهایی رو در رو میشیم. دوانم فکر میکنه که فرصت خوبیه و به ماشین میزنه و میگه نگهدار. به قاچاقچی میگه به من 1 ساعت وقت بده برو اسکله منتظر من باش من خودم رو میرسونم باید یه کاری رو انجام بدم. مرد میگه اونجا چجوری همدیگر رو پیدا کنیم؟ دوان میگه تو شمارت رو بده من خودم رو میرسونم. تیم لیلا هنوز جلوی لوکیشن صادق هستن. دوان با اسلحه مرد دلیوری پیتزا رو تهدید میکنه و لباسا و موتورش و پیتزاها رو ازش میگیره و میره جلوی خونه صادق. لیلا و کمیسر رفیق میگن ممکنه که دوان باشه و کمیسر رفیق میره سمت دوان ولی وقتی میرسه اون وارد خونه شده. دوان صادق رو صدا میکنه و میگه از من میترسی؟ بایدم بترسی. کجایی؟ تنها محافظ صادق رو میندازه جلو و صادقم به اون شلیک میکنه. دوان به صادق کله میزنه و اسلحه‌اش رو میگیره و میندازه اونور. با هم شروع میکنن به کتک کاری کردن. بعدم دوان کتری برقی رو بر میداره و به صادق حمله میکنه. انقدر به سرش ضربه میزنه که از سر صادق خون میاد و میکشتش. وقتی از خونه میاد بیرون کمیسر رفیق بهش ایست میده ولی دوان یه مش بهش میزنه و با موتور فرار میکنه.
لیلا میشینه جای راننده و به دنبالش میره تا اسکله دنبالش میکنه و اونجا دوان موتورش رو میذاره و پیاده فرار میکنه که به مرد قاچاقچی برسه. لیلا هم به دنبالش رو به پاش شلیک میکنه. دوان خودشو میکشه به سمت یه دیواری و چون که دیگه کارش تموم شده بوده و ضعف داشته میگه تا همینجا من بودم. کنان جون کار من تموم شد. دیگه باقیش با تو. خوابش میبره و کنان از خواب بیدار میشه و از دیدن وضعیت خودش مضطرب میشه. وقتی لیلا بهش میرسه کنان میگه منم کنان، دوان اینجا نیست، یکم قبل رفت. لیلا میگه هر کسی هستی اون اسلحه رو بنداز زمین وگرنه مجبور میشم این دفعه متوقفت کنم. کنان 4 از فشنگا رو خالی میکنه و میگه فکر میکنم که دوان حق داشت. من در حقش بی‌انصافی کردم. من زندگیش رو غصب کردم. به سمت دریا میره و لیلا بهش میگه همونجا وایسا. کنان میگه روی صورتم یه چیزی سنگینی میکنه. انگار اصلا وجود نداشتم. فکرشو بکن، من اصلا نبودم. مثل یه هولوگرام بودم، مثل یه خیال و رویا. تا حالا به این فکر کردی که اصلا وجود نداشته باشی؟ لیلا میگه اسلحه رو بیار پایین و تسلیم شو. برای هیچی دیر نیست. من هنوز تو رو خیلی دوست دارم. نمیخواستم اینطوری بشه. لطفاً تسلیم شو و اسلحه رو بیار پایین. ببین منم اسلحه‌مو میارم پایین. تو هنوز میتونی مداوا بشی. بهت قول میدم که هر لحظه و هر ثانیه کنارت باشم. لطفاً تسلیم شو. کنان میگه تو اصلا منو درک نمی کنی. اونی که عاشقت شده بود اصلا من نبودم. اونی که تو رو بوسیدم من نبودم. لیلا التماسش میکنه که لطفاً کاری نکن و وایسا. من میدونم که واقعی بودی. تو دوستم داشتی. کنان میگه نمیدونم خودمو از اینجا پرت کنم، به سرم شلیک کنم یا تو منو بکشی. کشته شدن از طرف تو میتونست خیلی منو خوشحال کنه. میتونی بفهمی که کسی که اصلا زندگی نکرده چطوری میتونه بمیره؟ لیلا التماسش میکنه که این کارو نکن. کنان میگه شاید کسی که باید بمیره تویی. خیلی دوستت دارم. اسلحه رو میگیره به سمت لیلا و لیلا شلیک میکنه به قلب کنعان. در واقع کنعان 2 فشنگ رو برای کشتن خودش و لیلا نگه داشته بوده. لیلا تازه از شوک بیرون میاد و میفهمه که چه کاری کرده و کنعان میگه قصه عشقهای واقعی همینه. از پشت پرت میشه توی دریا و لیلا میره کنار دریا میشینه و شروع میکنه به زجه زدن و کنعان رو صدا میکنه. 2 مادرها رفتن خونه نوین و دارن عکسای کنعان رو نگاه میکنن که به نوین تلفن میزنن و خبر مرگ کنعان رو بهشون میدن. مرادم از تماس تلفنی که به یاسمین میشه متوجه مرگ کنعان میشه و توی اخبار راجع به مرگ کنعان صحبت میکنن و خانواده لیلا و ادریس هم توی زندان متوجه این قضیه میشن. نوین میره دیدن توران و این خبر تلخ رو بهش میده. غروب شده و تیم پلیس کنار دریا در حال تفتیشه. اما تنها چیزی که پیدا میکنن اون 4 فشنگ هستش. 4 ماه بعد لیلا رفته پیش روانشناس و میگه همش همون خوابی رو میبینم که کنعان برگشته. 1 هفته بعد از اون جریان استعفا دادم و دیگه نمیخوام قرصای ضد افسردگی بخورم. روانشناس به لیلا توصیه میکنه که از اینجا دور بشین و به مسافرت برین. لیلا وقتی میاد بیرون تلفنی بلیت 1 طرفه برای سفر میگیره. نورای باردار شده و این خبر رو با خوشحالی به شاهینده و ساحر میده. نوین به دیدن شوهرش توی زندان رفته و میگه حداقل میتونستیم جنازه پسرمون رو بگیریم. اونطوری حداقل قبر داشت. توران میگه اینطوری بهتره. مرده ها قبر دارن. لیلا بلیت به نیوزلند خریده و رفته کنار دریا که با کنعان ودا کنه. یاسمین و مراد بهش زنگ میزنن و خبر ازدواجشون رو بهش میدن و لیلا میگه اگر عروسیتون نیومدن با هم قهر نکنی. یاسمین میگه عزیزم تو فکرتو درگیر نکن، ما یه مهمونی خیلی کوچیک میخوایم بگیریم. لیلا خیس عرق شده و اضطراب داره. یه نفر از کنارش رد میشه و یه کاغذ میندازه جلوی پاش. نگاه که میکنه میبینه یه مرد بوده و کاغذو که میخونه میبینه روش نوشته هیچ وقت 2 غریبه نخواهیم بود. لیلا خوشحال میشه و میخنده با فکر این که شاید اون کنعان بوده و با چمدونش میره.
مرسی که تا اینجا هم بودی. دوست دارم نظرتون رو بدونم که این سریال رو چقدر دوست داشتین و میتونین پیشنهاد سریال جدید رو کامنت کنین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.